محبوب جان، ای جان من جانم فدات، ای آسمانم رهنمای و غمگسارم، مهربان و خنده‌آرم، آفتابم دوست دارم. ستونی من پدر جانم، تو بودی جان پدر جانم. سخنهای تو هر لحظه چو می آیند بر یادم، زی چشمانی که بر من داده ای سوختند می سوزند مثل لاله در آتش. وجودم خون گشته که می سوزد هر لحظه که حتی یخ نتوان کرد خاموش سوز این آتش. میرفتی تنهایم من، تو سیر نمایی من محتاب تو ماندیم تنها دوستدار و غمگساری من. که می جویم هر دم من بوی عطری مهین تو، بوی گل است که ما را مست می کند که گریان می شویم آیا. پدر جانم بهار است، بهاری غمگسار است. سری خود می زنم بر این طرف بر آن طرف، می جویم جستجویت می کنم آخر. هوا سرد است و یادم که در سردی تو خواهش داشتی از من. بگیر و بار پر جان خود خوردم پسر جانم. التجایم از خدا این است که جایم گرم تر، رفشنده تر، گوشادتر باشد. راه شاد باد پدر جانم. سخن بسیار اما من نمیتوانم تو را یافتن. کجا هستی؟ نمی آیی؟ بیافتم راه نزدت، فقط یک راه که میبینم تو را در آن. به خود سؤال کردم که قیامت می شود. به خود سؤال کردم که قیامت می شود. سؤال کردم که باز باشیم یک جا، سرجم نزدی تو مثل روزهای پیشین ایام. که باز باشیم یک جا، سرجم نزدی تو مثل روزهای پیشین ایام. محبوب دل، محبوب جان، ای جانی من جانم فدات. سلام باشید. واقعا هم باید بگویم که